عجب خانواده باحالی. خیلی جای خوبی افتادی هوری. میدونی چیه؟ همه پدر مادرها همچین خانواده خوبی رو برای دختراشون میخوان. واسه همین عمو نه نگفت. خونه به این خوشگلی، آدمای مهربون و دوست داشتنی، همچین شوهر خوشتیپی. من ترشیده شدم دختر. کاش شاهمیر یه برادر دیگه داشت. میومد منو میگرفت. هوری بگو ببینم چی کارا کردین؟ برو دروغگو. هوری شما کل شبا با هم دیگه بودین. یه رمانتیک بازیایی بوده. نه، هیچ خبری نبود. خب چطوری خبری باشه؟ والا با این قیافه‌ای که تو به خودت گرفتی، اون بیچاره هم کلافه شده. اومد لباساشو عوض کرد و خوابید. خب معلومه. تو بهش چراغ سبز نشون ندادی. نمیتونه کل شب منتتو بکشه که. هوری لطفاً از این حال و روز بیا بیرون. تو یه زندگی جدید رو شروع کردی. اون خسته بود. خب باشه. امشب حرفای قشنگ قشنگ بزن. نیوشا، نمیتونم باهاش صمیمی بشم. ولی تو باید صمیمی بشی. فهمیدی؟ هوری زندگی متأهلی رو باید با حواس جمع بچرخونی. بیا حماقتی به اسم جمال رو فراموش کن و صادقانه شریک زندگی تو قبول کن. لطفاً اینطوری به خودت بد نکن. اگه حرفای شما تموم شده من یه چیزی بگم. تموم خاله. هوری این لباسو بپوش و زود حاضر شو، مادر جان گفته. حتما. چه رنگ نازی. مراسم خاصیه خاله. آره امروز کل روستا قراره بیان. هوری رو قراره ببینن. وای خدا خیلی خوش میگذره. آره خیلی خوش میگذره. زود حاضر شو. بدو زود حاضر شو. نگاش کن خیلی خوشگله. بدو. برای چی اینجا وایستادی؟ ببر داخل، همه منتظرن. آخه کجا مونده این شاهمیر؟ کی میادش؟ مادر جان باش حرف نزدم، گوشیش خاموشه. پسره نادون نمیدونه باید تو خونه بمونه. روز دوم عروسی مهمونا همینطوری میان و میرن. ها بیا بریم پیش مهمونا. باهاش حرفم زدی بگو فورم بیاد. چشم مادر جان. مراسم شروع شده. چشم الان.